سلام به همگی، امیدوارم که حالتون عالی باشه. دوستان عزیز، ما تا حالا به تمام مراحل استاندارد و کارهایی که باید انجام بدیم در حوزه‌های مختلف مدیریتی اشاره کردیم. ما باید یک سری قدم‌های استاندارد رو برداریم، باید یک سری کارها رو انجام بدیم تا به یک سری مدارک برسیم و بر اساس اون مدارک پروژه‌مون رو اجرا بکنیم. اما مسئله اینه که ما نیاز به یک سری ابزار داریم، ما یک سری وسیله میخوایم تا بتونیم اون فعالیت رو انجام بدیم. به عنوان مثال ما در محدوده کار، در مدیریت محدوده کار میگیم که ما باید تمام نیازهایی که واجب، تمام اطلاعاتی که لازمه برای اون محصول رو داشته باشیم. اما این نیازها، این مشخصات رو ما چطور میتونیم جمع بکنیم؟ یکی از اونها کمک گرفتن از گروه‌های متمرکز هستش. گروه‌های متمرکز گروه‌های کوچیکی هستن که تعدادشون کمه اما تنوعشون زیاده. ممکنه از حرفه‌های مختلف باشن، از تجارب مختلف باشن تا بتونن یک سری ایده رو شیر بکنن، به اشتراک بذارن تا بدونیم چه چیزهایی لازمه برای اون محصول. مدل دیگه برای جمع‌آوری اطلاعات محدوده کار مشاهده است. به عنوان مثال یکی از اقوام شما کارخونه‌ای داره و یک محصول رو تولید میکنه. شما هیچ ایده‌ای ندارید که چطور اون محصول تولید میشه، اما سرمایه دارید. میتونید درخواست کنید که به مدت 1 ماه 2 ماه در اون کارخونه باشید و فقط مشاهده کنید تا بفهمید چه اتفاقی تو اون کارخونه میفته و از نزدیک مسائل مربوط به اون محصول رو درک بکنید. روش دیگه روشی هستش که بهش میگیم تکنیک خلاقیت‌های گروهی. یعنی یک سری افراد، یک سری از ذی‌نفعان جمع میشن و هدف ما اینه که تا جایی که میتونیم ازشون درخواست ایده بکنیم، ایده های مختلف رو به اشتراک بذارن تا بدونیم برای اون محصول به طور کامل و دقیق چه اتفاقی میفته. روش دیگه ورکشاپ ها هستن. یعنی یک سری کار عملی صورت میگیره. حالا ممکنه در مورد تئوری ها صحبت بشه و یا تلفیق تئوری و عملی با هم دیگه باشه. شما وارد یک کارگاه میشین و یک سری کارها رو به صورت حضوری انجام میدین، یک سری آموزش ها رو میبینید تا متوجه بشین در اون صنعت و برای اون محصول چه اتفاقی میفته. روش دیگه ای که ما میتونیم اطلاعات جمع کنیم برای محدوده کاری طوفان مغزی هستش. در طوفان مغزی ما کنار هم جمع میایم و تا جایی که میتونیم ایده ها رو به اشتراک میذاریم. هر کس هر ایده ای که داره به اشتراک میذاره. اما ایراد کار اینه که در طوفان مغزی ما فقط ایده ها رو شیر میکنیم اما هیچ رأیگیری برای این ایده ها وجود نداره. بنابراین جلسه دیگه‌ای برای تکمیل این تکنیک به کار برده میشه برای طوفان مغزی که پس از اون ایده هایی که شیر شده رو به اشتراک میذارن و اعضا بهترین ایده رو به رأیگیری میذارن و اون رو انتخاب میکنن. روش دیگه روش دلفی تکنیک هستش. در روش دلفی تکنیک متخصصان یک حوزه کنار هم میان و در راندهای مختلف مسئله رو بررسی میکنن تا به اجماع برسن و در این راندها نظرات خودشون رو بدون نام ارائه میدن در روش دلفی. چرا؟ تا بتونن به راحتی نظر خودشون رو ارائه بدن. در روش نقشه برداری ذهنی شما یک ایده اولیه و اصلی دارید و گسترش میدین اون ایده رو با فلش های مختلف، با رنگ های مختلف به صورت تصویر و بصری تا این گسترش ایده هم برای خودتون هم برای دیگران قابل درک باشه. روش دیگه بررسی مدارک هست. یعنی یک کاری قبلا انجام شده، یک سری آنالیز ها انجام شده، مدارکش موجوده و شما ممکنه حدود 5 یا 6 ماه فقط به بررسی مدارک بپردازید تا بدونید در مورد این محصول چه چیزهایی مهم هستش. روش دیگه پخش پرسشنامه هست. شما یک سری متغیرها دارید و میخواید نظر دیگران، نظر مشتری، نظر متخصصان، نظر کارفرما رو در مورد اون محصول، روش تولیدش، ظاهرش، هر چیزی ممکنه باشه متغیرتون، اون رو بررسی بکنید. شما پرسشنامه ها رو پخش میکنید و اطلاعات رو حالا به صورت کمی و یا کیفی بررسی میکنید و از نتایجشون به نفع محصولتون استفاده میکنید. روش دیگه اینه که شما نگاه میکنید دیگران چیکار کردن. روش معیارسنجی. شما یک سری رقبا دارید که این کار رو قبلا انجام دادن، بنابراین مشاهده میکنید روش اونها رو و همون مدل رو برای کار خودتون، برای کسب و کار خودتون
پیاده میکنید. روش دیگه نمونه سازی هست. تصور کنید شما میخواید هواپیما تولید کنید. 100% از همون ابتدا شما نمی‌بینید یک هواپیمای واقعی رو تولید بکنید. شما باید در ابعاد کوچکتر اون رو تست بکنید. اگر جواب داد سراغ ابعادهای بزرگتر و بزرگتر و در نهایت ابعاد واقعی محصول خودتون برید. روش دیگه مصاحبه است. شما از قبل باشون تماس بگیرید، با متخصصان اون حوزه یا با کسانی که میشناسید و از قبل سوالهای خودتون رو آماده میکنید تا به سوالهای ذهنی خودتون در مورد اون محصول جواب بدید. من سعی کردم به بیشتر ابزارهایی که برای جمع‌آوری مشخصات برای محدوده کاری نیاز داریم و در استاندارد هم بهش اشاره شده اشاره بکنم و امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. خیلی زود با حوزه‌های بعدی و ابزارهای بعدی که به کمک شما میان برای مدیریت حرفه‌ای پروژه میام سراغتون و بسیار ممنونم که با من همراهین. وقتتون خوش. خدا نگهدار.